این هفته خبر تو خبر داره براتون از تازه ترین هارت و پورت عظما برای چیدن دنب اکبر کوسه و شیخ فری. این همه جوانهای حزب اللهی و انقلابی رو برخی از گویندگان و نویسندگان نکوبند به اسم افراطی و امثال اینها. هنوز نفس خامنه ای تو حلقش بر نگشته بود که شیخ فری اومد وسط و با یه قیچی برگردون توپو گذاشت تو تاق دروازه عظما. برجام به معنای شکستن همه این زنجیرهاست که من بعدها نخواهم گذاشت امید این ملت را یک عده افراطی بخواهند ضربه بزنن. من دیگه بالاخره اجازه بدید یه گروه بالاخره تو این کشور افراطی هست، اونا رو ما افراطی بدونیم، اونایی که مرزهای قانون رو نادیده میگیرن، تذکرات مقام معظم رهبری بهش توجه نمیکنن. خب بالاخره اینا رو که دیگه ما میتونیم بگیم افراطی. آن نکوبند به اسم افراطی و اینطور که پیداست دیگه جونی واسه این ولی فقی نمونده و ضرباش هم به جایی که به حریف بخوره کمونه میکنه. این شاخ به شاخ شدنایی که ملاحظه کردید فقط مال رأس نظام بود. پایین ماینی ها هرچی هست همدلیه. مثلا این جلسه بررسی برجام رو ملاحظه کنید، اصلا همدلی با دولت همینجوری قلوب داره ازش میجوشه. اهانت بکنی من جواب میدم. بله مثل اون دفعه بگی خوابشون برده بود و نه آمریکایی. اجازه بده از نامرد گفتن شما که من بیشتر حرف نمیزنم. نه لجبازی نکنی. اینطور نیست. روسیه اصرار داشت. نه آقای روسیه دو طرفه نکنید. وقتی من میام صحبت بکنم دوستان همین پرن تو حرف من شما هم دخالت کنید. بنده و دوستانمون جدی هستیم. شما هم جدی هستید، گوش بدید، رعایت اخلاق. آقا من تذکر به شما میدم، درخواست میکنم شما رو برید بیرون. آقای دکتر آقای نعمتی رعایت کنید. آقای کوثری نه آقای کوثری آقای نعمتی رعایت اخلاق رو بکنید. آقای نعمتی این نمای یک دوربین مخفیه که از جلسه ویژه بررسی برجام درس کرده. یکی از دلایل کسادی بازار آخوندا و اینکه آمار طلبه های جدید پایین اومده اینه که وقتی یه آخوندی پاش به منبر میرسه دیگه تا آخر عمر همون بالا خیمه میزنه و پای بیا نیست. طرف سرگرم محراب و منبره، لذا به هیچ قیمتی حاضر نیست محرابش رو رها کنه. یه کسی که شاید بهتر از خودش بتونه اداره کنه بیاد اونجا بخواد امامت کنه. به هیچ عنوان حاضر نیست مدرسه‌ش رو رها کنه. اصلا بعضی از تعابیر رو اگه براش استفاده نشه کرس شأن خودش میدونه. بله. خب اینا گرفتاریه. دکونه منو درشو ببندن، حاضرم. یه نمونه از آخوندای بالای منبر تا همیشه این حجت الاسلام سریشه که برای توجیه به چاپ و اختلاس تو نظام میگه فقط باید اشک بریزید و تحمل کنید. بگو مقدر الهی بوده، چشم تحمل میکنه باید گریه میکنه، اشکم بریزه، ولی عیبی نداره، ولی اعتراض به خدا نمیکنه. چرا خدا این کارو کرده؟ من این مردم یه گرفت کفار رو ولشان کنه رو قرق در نعمت من، نه اینجور نباشه، تحمل کنیم، دیگه مقدر خدا هر چه هست قبول میکنه. دلقک خمینی هم که دیگه نیاز به معرفی نداره. این یکی عشق منبر نیست، هلاک منبره، ولی هر روز یه گلابی میزنه. یه کسی دیونه شده بود، روز اول دیونگیش یه پرچم دوش گرفت، شروع که خوندن میرم کربلا. یه دیونه دیگه بهش رسید گفت کی دیونه شدی؟ گفت امروز صبح.
گفت تو روز اول دیونگی میخوای بری کربلا؟ من 40 سال قبل از تو دیونه شدم، هنوز امامزاده شهر نرفتم. حالا ما 40-50 سال کار فرهنگی میکنیم، هنوز دسته گل آب میدیم. خوش به حال شما که روز اول دیونگیتون. و حالا توصیف آخوندهای قدرت پرست. نگاه کن عقل ما رو تا کجا پایین رفته. هم مزاج خر شده است این عقل پست، مثل یه الاغی که دائم داره ای فکر میکنه من چجوری به علف برسم. یعنی تا اینجا تنزل پیدا کرد. اینم تمام فکر و ذکرش اینه که من چجوری سفره‌مو رنگین کنم، چجوری اون پسته رو به سمت خودم بکشونم. از این آدمای مقام پرست که عقلشون هم مزاج خر شده تو نظام فراوونه. مثلا این یارو که میخواد اینجوری تو مجلس وحوش به نون و نوای بیشتری برسه. یکی از نماینده ها یه چیزایی گفت که ما رو حسابی حساس کرد. عجب آقای نماینده، حالا داری از اون پشت کجا میری؟ همه هنوز به صف وایسادن ها. پس این نماینده‌ای که اینقدر رئیس مجلس رو دوست داشت کجاست؟ آهان، اومده اینجا صندلی کناری آقای رئیس رو رزرو کنه. مرد فولادی. این خرس قهوه‌ای هم اومد یه حرف درست بزنه، اما وسطش دوریالیش افتاد که سود زده و ممکنه در تیویریش به روش تخته بشه. واسه همینم پا رو کوبید رو ترمز و در جا ماشین رو سر و ته کرد. امروز زندگی کردن خیلی سخت شده. یعنی من حرف به حقیره به همه آقایونی که تو دولت، تو قوه قضاییه، قوه مقننه دارن کار میکنن، زندگی برای مردم خیلی سخت شده. تو این زندگی سخت آخه میدونید یه نکته هم ما اینجا بگیم، متاسفانه وقتی میگیم ما مثلا حالا به مسئولین، ما میریم سران مثلا ما رؤسای دولت، رؤسای، نه ما عامه، هر کسی که به اندازه خودش داره کار میکنه، هر کی که به اندازه خودش داره تلاش میکنه، اگه درست کار کنه ما یه جامعه الهی میسازیم انشالله. بله، طرف اولش داشت بی کله میرفت، اما وقتی دید هوا پسه در جا برگشت. یکی از پیشرفت‌های نظام تو دوره پسازرخوری اینه که وضعیت به جای خر تو خر به شتر تو شتر ارتقا پیدا کرده. مثل این نمایشگاه فروش ماشین که به فروش شیر شتر رو آورده. گفتن شیر شتر کلی خاصیت داره. سلام آقا، من شیر شتر میخوام بگیرم. پرسون رفتیم گیر بیاریم که رسیدیم به اینجا، زیرزمین یه نمایشگاه ماشین. قشنگ اینجا هم پولم کردن ولی هیچ گونه استانداردی بهداشت. نمایشگاه اتومبیله. بعد الان شما من یه لیست از شما پیدا کردم، حالا ولنجک، ست خندان، 10 باکس شیر، شهرک بوعلی 3 باکس، همه اینا هستش. اسپیلبرگ و اسکورسیزی و باقی غول‌های سینما لطفاً غلاف کنن. ولی امر سینماگران خارج از کشور علیگدا رژیستور تقدیم می‌کند استفتاءاتی در باب سینما. ما حالا خجالت بکشیم از این که بگیم سینمای اسلامی می‌خوایم، تئاتر اسلامی می‌خوایم. خب چرا اعلان نمی‌کنن صریحا؟ بگن آقا ما می‌خوایم سینمامون اسلامی کنیم. سینمای اسلامی یعنی چه؟ یعنی این تکنیک، این قالب، این هنر که از دیگران هم ما این هنر گرفتیم، مثل خیلی چیزای دیگه ما می‌خوایم محتوای این اسلامی کنیم. از قالب این هر چیزی که با اسلام منافات داره بخوایم اینو حذف کنیم. حالا ببینید 26 سال بعد از این روزه‌های سینمایی ولی فقیه
سینما به کجا رسیده. حکایت این روزهای سینماهای آبادان که از سینما فقط نماش مونده. شهری که روزی شهر سینماها نامیده میشد، سینماهایش حالا نیست اصلا. اینجا قبلا سینمای نفت بوده به اسم سینمای بهمنشیر سابق. الان چی شده وضعیت؟ الان متاسفانه اون چیزی که میبینید دیگه. اینجا روزی بزرگترین سینمای آبادان بوده، حالا اما محل انباشت زباله‌های شهری است. خب وقتی تو آبادان سینما رو زباله دونی میکنن، لابد تو ایلام هم سینما تبدیل به پارکینگ میشه دیگه. اینجا سینمایی نداره ایلام. قبلا ما اینجا می اومدیم بلیت سینما میگرفتیم، ولی الان دیگه متاسفانه با چیز قبض پارکینگ. احتمالاً میخوان تو پارکینگ یه دوربین مدار بسته بذارن و فیلمای اون رو پخش کنن، چون بعضا خیلی دیدنی میشه. تیویریش با تقلید از ارتش یک نفره استکبار برای حال آوردن بسیجی‌ها یه مسابقه دوغکی رو انداخت. بعدم این پاسدار دلقک رو آورد تا مثلا مسابقه رو داغش کنه. ما توی اینجا چیزی به اسم بازی نداریم. جایی هستیم که جای بازی نیست. وقتی دشمن هست ما هم هستیم. انشالله جنگی اتفاق نیفته، ولی هدف اینه که پشت بازو رو نشون بدیم. اینم صحنه ای از پشت بازو نشون دادن جوجه پاسدارای سپاه. هستن همه مشغول باد زدن و دیگه بدون دلهوره و نگرانی و اینجور چیزا تمام حواسشون به اینه که سیخاشون رو به موقع بچرخونن تا کبابا نسوزه. هدف اینه که پشت بازو رو نشون بدیم. این افه ها تنها سودی که واسه پاسدارا داره اینه که بذارن دم کوزه و آبش رو بخورن. در پایان توجه شما رو به آخرین مدل کمپرسی 2015 جلب می‌کنیم. بدون سوخت، بدون دود، ولی پر راندمان.